سرخط خبرها، والی خوست، مخالفان حاکمیت کنونی هنوز بچه آدم نشده اند. پس از 5 روز درگیری میان اوکراین و روسیه، مذاکرات فوری آغاز شد. پیام تازه حسیب قوای مرکز در مورد دفاع مشروعش علیه طالبان. نشنالیست های اوکراین از کلاه سفید در سوریه تقلید میکنند. نزدیک شدن کشور اوکراین به عضو اتحادیه اروپا و ناتو. سلام، به کانال ما خوش آمدید. والی خوست، مخالفان حاکمیت کنونی هنوز بچه آدم نشده اند. محمد نبی عمری والی خوست در تازه ترین سخنرانیش میگوید که هرچند بر اساس فرمان رهبرشان از خوبی با مردم کار گرفته اند، اما کسانی که با نظام و حاکمیت دشمنی دارند هنوز بچه آدم نشده اند. او روز یکشنبه 8 اوت به مردم خوست گفته است که با توجه به این شرایط نظامیان آنان مجبور می شوند که با این مردم مانند حاکمیت گذشتگان رفتار کنند. او افزوده است که ما با رعایت حدیث پیامبر و فرمان امیرالمؤمنین که گفته است با مردم از نرمی و احتیاط کار بگیرید عمل میکنیم، اما مردمی که به لحاظ عقیدتی و سیاسی با حاکمیت دشمنی دارند مجاهدین را مجبور میکنند تا با آنان طوری رفتار کنند که در زمان حاکمیت گذشته ایشان میکرده اند. او خاطر نشان کرده است که مرام و منشور نظام تغییر نکرده است و تنها تغییر در مقایسه با گذشته استفاده آنان از نرمی در رفتارشان با مردم است. محمد نبی عمری در ادامه سخنانش گفته است که آنان در گذشته در جایی که کوتک یعنی چوب ضرورت بود از توپک یعنی تفنگ استفاده میکردند، اما در حال حاضر این گونه نیست. او همچنان گفته است که وظیفه نظامیانشان سیانت و حفاظت از نظام اسلامی است و این کار را با نرمش انجام میدهند. با این حال والی خوست تصریح کرده است که اگر نرمش مورد پسند واقع نشد از روی کرد بیار پن بدهید و اگر پن نمی گرفت پشتاره ریگ را بر دوشش بگذارید، یعنی استعماره از فشار و لات و کوب استفاده می کنند. در همین حال او تاکید کرده است که اگر چنین افراد نرمش را قبول نکنند طالب مجبور است که به شما هجوم ببرد، به زندان بیندازدتان و مجبور است که شما را تقدیب کند. والی خوست در صحبت با مردم تصریح کرده است که از برای خدا خودشان را در برابر اصول حکومت اسلامی و اصول اسلامی غافل نیندازند. این دومین موقفگیری جنجالی والی خوست در روزهای اخیر است. او پیشتر به مردم خوست مهلت داده بود که بیرق سیرنگ کشور را به کار نبرند. گفتنی است که مسئولان در پی اعمال محدودیت‌ها بالای مردم و ویژه کارمندان حکومت پیشین و تازگی راه‌های خروج را نیز بر روی آنان بستند. همچنان قابل ذکر است که پیش از سقوط حکومت پسر نبی عمری در یک حمله هوایی توسط بسم الله خان کشته شده بود. خبر بعدی و مهم، پس از 5 روز درگیری در اوکراین مذاکره میان هیئت‌های روسیه و این کشور در بلاروس آغاز شد. CNN گزارش کرده است که مذاکرات میان هیئت‌های اوکراین و روسیه در بلاروس درست قبل از 1 ساعت بعد از ظهر روز دوشنبه به وقت اوکراین آغاز شد. هیئت اوکراینی شامل چندین مقام بلندپایه آن کشور می شود، اما ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین در این گفتگو حضور ندارد. این در حالی است که این کشور پیش از این نشست خواستار آتش بس فوری و خروج نیروهای روسیه از مناطق اشغال شده توسط روس‌ها شده بود. ولادیمیر ماکی وزیر امور خارجه بلاروس از هیئت‌های دو کشور برای گفتگو در روز دوشنبه استقبال کرده و به نمایندگان اطمینان داد که می‌توانند کاملا احساس امنیت کنند. او گفت رئیس جمهور لوکاشنکو صمیمانه امیدوار است که در جریان مذاکرات امروز امکان یافتن راه حل سیاسی برای مسائل این بحران وجود داشته باشد. تمام مردم بلاروس دعا میکنند که چنین شود. هر گونه پیشنهاد در خصوص تشکیل جلسه امروز مورد بررسی قرار گرفته و کاملا محقق خواهد شد. ما بی‌صبرانه منتظر نتیجه این گفتگوها هستیم. با این حال مکان دقیق مذاکرات روسیه و اوکراین در روز دوشنبه به دلیل امنیتی مخفی نگه داشته شده است. تنها گفته شده که در این دیدار در ساحل رودخانه پریپیات در منطقه گومل بلاروس
صورت می‌گیرد. خبر بعدی، نشنالیست‌های اوکراین از کلاه‌سفیدها در سوریه تقلید می‌کنند. نشنالیست‌ها در اوکراین از تاکتیک‌های کلاه‌سفید در سوریه استفاده می‌کنند، اما چرا؟ اصل موضوع از چی قرار است؟ لونا شبل، مشاور ویژه رئیس جمهور سوریه در مصاحبه با سپوتنیک گفت نشنالیست‌ها در اوکراین فیلم‌های صحنه‌سازی شده و جعل حقایق را به همان شیوه‌ای که نمایندگان کلاه‌سفیدها انجام داده‌اند جعل می‌کنند. شایان ذکر است که جنگ عراق و اتهامات داشتن سلاح‌های کشتار جمعی را به یاد بیاوریم، یعنی وزیر خارجه سابق آمریکا کولین پاول بعداً به این دروغ اعتراف کرد و گفت که این اطلاعات نادرست است. ایالات متحده و کشورهای غربی از سناریوهای مشابه در تعدادی از کشورهای دیگر نیز استفاده کرده‌اند. امروز در اوکراین نشنالیست‌ها سناریوهای صحنه‌سازی شده را ایجاد می‌کنند و حقایق را جعل می‌کنند، درست مانند اعضای سازمان تروریستی کلاه‌سفیدها. مشاور بشار الاسد در پاسخ به این سوال که آیا حمایت از تروریست‌ها در سوریه مشابه حمایت از نشنالیست‌ها و رادیکال‌ها در اوکراین است یا خیر، خاطر نشان کرد این شباهت در همه چیز است: در تبلیغات اطلاعاتی، دروغ و ریا، روش‌ها و همدستانی که آنها استفاده می‌کنند، همچنین تاکتیک‌ها، تحریم‌ها، شیطان‌سازی دولت و نمادهای آن. با گفته شبل، سناریوهای مشابه پیش از این نه تنها در سوریه مورد استفاده قرار می گرفت و از جمله ایالات متحده آمریکا تحت عناوین مختلف در افغانستان، عراق و تعدادی از کشورهای دیگر استفاده کرده اند. منبع این خبر سپوتنیک. اکنون می‌پردازیم به خبر مهم. واکنش حسیب قوای مرکز در مورد حملات طالبان در ولایت پنشیر و جنگ‌های چریکی او با طالبان در این ولایت. او تازه گفته است که به الله سوگند که طالبان از سنگ و چوب پنشیر ترس دارند. ما یا با عزت از سنگر خویش دفاع میکنیم یا با عزت در سنگر خویش شهید میشویم. ما در هر دو صورت پیروز هستیم، یا رسیدن به هدف یا شهادت. ان شاء الله هدف ما مقدس است و مبنی آن دفاع از اسلام، دفاع از ملت مظلوم ما و مبارزه بر علیه لشکر جهل، جبر و تاریکی است. حسبنا الله و نعم الوکیل. منبع این خبر حسیب قوای مرکز. اکنون بپردازیم به خبر خطرناک. اوکراین خواستار عضویت فوری در ناتو شد. اگر به عضویت ناتو بپیوندد امکان دارد که جنگ هسته‌ای میان روسیه و اتحادیه اروپا رخ بدهد. وی روز دوشنبه 28 فوریه در یک نوار تصویری از اتحادیه اروپا خواست به این کشور اجازه دهد تا تحت یک رویه ویژه به گونه فوری عضو اتحادیه اروپا شود. آقای زلنسکی تاکید کرد که اوکراین نیازمند عضویت صریح در اتحادیه اروپا است تا بتواند در برابر تهاجم نیروهای روسیه از خود دفاع کند. این درخواست در حال مطرح می شود که روسیه به دلیل تلاش اوکراین برای پیوستن به اتحادیه اروپا و ناتو دست به اقدام نظامی ابی این کشور زده است. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه بارها اعلام کرده بود که پیوستن اوکراین به اتحادیه اروپا و ناتو برای مسکو پذیرفتنی نیست و خواهان بی‌طرفی کامل اوکراین شده است.